شکرگزاری صبحگاهی. خدای عزیزم، تو را سپاسگزارم که مرا از تمام وابستگی ها می رهانی و ترس از دست دادن را از من دور می کنی و چنان روحم را بزرگ کرده ای که تنها دلبسته تو باشم و نه وابسته. خدای عزیزم، تو را شکر که امروز را به من فرصت زندگی دادی تا شکرگزار نعمتهایم باشم و از زندگیم لذت ببرم. تو را شکر که هر روز نعمتهای بیکرانت را وارد زندگیم می‌کنی. تو را شکر که هر لحظه مرا به مسیر درست هدایت می‌کنی. تو را شکر که ایمان و باورم را روز به روز قوی تر می‌کنی. تو را شکر که هر روز از بی نهایت راه و جایی که فکرش را هم نمی کنم به من رزق و روزی عطا می کنی. تو را شکر که هر روز بهترین ها را وارد زندگیم می کنی و بهترین روز را برای من می سازی. نازنین خدای من، تو را سپاس می گویم که پیرامونم سرشار از آشتی و بخشش و نیکی است و من نیز سهم خودم را به وفور از این ثروت‌های الهی می‌ستانم. تو را لحظه به لحظه برای این نعمت‌ها سپاس می‌گویم. ای بخشنده نعمت‌ها و ای مهربان‌ترین مهربانان، از تو شکرگزارم که بهشتی نزدیک، زیبا و بزرگ داری و شکرگزارم که دوزخی کوچک و بعید ساخته ای و شکرگزارم که همواره در پی دلیلی هستی که ما را گاهی به بهانه یک دعا ببخشی و بهشت را نصیبمان سازی. خدای مهربانم، چقدر خوب است که تو را دارم و چقدر خوشحالم از حضورت. هر زمان که بخواهم، در هر مکان که اراده کنم، تو هستی، جایی در حوالی من انگار، گاهی هم نزدیکتر، در مرکزی ترین نقطه وجودم. من آرام می شوم با حضورت در نزدیکترین حد ممکن. خدایا، شکرت که هستی. ای خدای خوب من، پنجره دل را به سوی تو باز می کنم. هوای مهربانی را نفس می کشم و به خاطر فرصت جدیدی که به من دادی تا مهربانتر و عاشقانه تر و خوبتر رفتار کنم سپاس گذارم. خدای خوب من، در هر ثانیه که می گذرد بیشمار نعمت بر من ارزانی می کنی. تپش قلب، دم و بازدم، دیدن و شنیدن، لمس کردن، نبض زدن، پلک زدن، فکر کردن، نعمتهای بیشماری که از شمردن آنها ناتوانم. خدایا، شکرت برای هر آنچه که به من بخشیده ای. خداوندا، سپاسگزارم که امروز به من زندگی دوباره بخشیدی تا یک روز دیگر بندگی تو را به جا آرم. خدایا، شکرت که توفیق شکرگزاری به من عطا کردی. خدایا، شکرت که هر روز من را بی هیچ منتی سر خوان نعمتت می نشانی. شکرت که تو خدایت را می کنی حتی اگر من بندگیم را از یاد ببرم. شبیه پرنده‌ای که از قفس آزاد می شود، من هم وقتی با نام تو شکرگزاری می کنم از غم‌ها و وابستگی‌هایم رها می شوم. خدایا، سپاسگزارم که هستی. ای عزیز دل من، همه جا با من هستی. شکرت که همیشه گرمای حضورت را در قلبم حس می کنم. شکرت که به تو ایمان دارم و تو تنها هدایتگر زندگی من هستی.
شکرت که نعمتهای بیشمارت را هر روز به من ارزانی می‌داری. شکرت که در تلاطم غوطه‌ور آسمان زندگیم صدایت که می‌کنم رام می‌شوم. شکرت می‌کنم که دنیا به من می‌خندد وقتی نام تو را به یاد می‌آورم و بر لب می‌رانم. خدا ای عزیز من، در اعماق ناامیدی‌ها، نداشتن‌ها، نخواستن‌ها، نبودن‌ها و به بنبست رسیدن‌ها، وقتی آغوشت را به رویم باز می‌کنی، همه چیز فراموشم می‌شود و می‌دانم که هنوز امیدی هست و آن تو هستی. تو را سپاس می‌گویم. فریدگارا، برای این روز زیبا و این زندگی تازه از تو سپاس گذارم. مهربانا، برای غذایی که میخورم، خانه‌ای که در آن کاشانه دارم، امنیت، بقا، از تو سپاس گذارم. پروردگارا، برای خلاقیت، نوآوری و برای هوشم از تو سپاس گذارم. خداوندا، برای سلامتی تن، توانمندی جان، جوانمردی دل و دلانگیزی حال از تو سپاس گذارم. الهی، برای عشق جهان، جان جهان، محبت بشری، همزیستی بی قید و شرط از تو سپاس گذارم. خدایا، برای توانایی شکرگزاری، توانایی سخن گفتن، کلام پرمهر، افکار مثبت، ذکر بودن از تو سپاس گذارم. ای خدا، ای نازنین من، به هر کجا که می روم زمین و آسمانت تجلی نور و توکل را به یادم می آورد. مخصوصاً برای نداشته هایم از تو سپاس گذارم که از حکمتت سرچشمه گرفتند. الهی، شکرگزار این زندگی هستم که به من بخشیدی به خاطر همه چیزش. تو را شکر بابت آدم‌هایی که معلم من بودند. تو را شکر بابت درس‌هایی که زندگی به من آموخت. تو را شکر برای عشقی که میگیرم و میبخشم و میپراکنم. خدای نازنین، به خاطر اینکه بارها دقیقاً همان جایی دستم را گرفتی که می توانستی مچم را بگیری، از تو سپاس گذارم. به خاطر شبهای تلخی که تبدیل به صبح شدند، دوستانی که مبدل به خویشاوند شدند، رویاهایی که به حقیقت پیوستند و دوست داشتنهایی که منتهی به عشق شدند، از تو سپاس گذارم. خدایا، شکرت که تمام دورها را برایم نزدیک کردی و ناممکنهای زندگیم را ممکن. سالها قبل در سرزمینی که روحم را دمیدی بر پیکره وجود، آنگاه که سایه به سایه آمدی و صدایم زدی و من غرق بودم در تاریکی شبها، و اینک که تو را دارم در این طلوع سپید خوبی ها و پاکی ها. و چه می دانند انسان ها، چه می گوید این کوچکترین و کوچک دلترین بندت که مخلصان سر به درگاه تو فرود آورده و سپاس می گوید. سپاس تو را ای پروردگار من، برای همه چیزهای کوچکی که به ناگه رخ می دهند تا روزهای ملال‌انگیز را دور کنند، روزهایی که بسیار شوم جلوه می کنند. پروردگارا، شکر می گویم تو را به خاطر اندیشه زیبایی که نثارم کردی در آن روزی که بسیار ناامید بودم،
تا راه جاده افسردگی را ببندم. خدایا سپاس تو را آن هنگام که ابرهای تیره ذهنم را پاک کردی و تنها آفتاب و شادمانی دل را پس از آن به جا گذاشتی. پروردگارا تعدادش بی حد است هر آنچه که به خاطرش باید سپاسگزار تو باشم، اما وجود همه آنها مسلم هستند. خدای خوبی ها، تو را شکر می کنم، چرا که قبل از آنکه من طلوع کنم طلوع کرده ای. آنچه که من نمیدانم تو میدانی. تو خدای شگفت‌انگیز من هستی و من میخواهم امروزم را با تو قسمت کنم. تو را بی نهایت دوست دارم. تو را دوست دارم که میتوانم با تو باشم و از تو بگویم و در کنار تو زندگی کنم.